السلام علیکم شنوندگان گرامی. داستان راغون. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مراجعتنامه خود به مردم کشور 5 ینوری سال 2010 تأکید نمودند که راغون سرچشمه افتخار ملی هر یک فرزند تاجیکستان و رمز سربلندی امروز و فردای ماست. راغون هستی ملت ما و حیات و ممات دولت تاجیکستان است. در پرتو این سخنرانی سرور دولت اثر نویسنده شناخته تاجیک شیرعلی موسی داستان راغون را در قرائت قربان صابر تقدیمتان می‌سازیم. گفتار 12. شهرچه راغون در کنار باغ سیب و پشته زیبای قامت راست می کند. در طرف چپ وگانها، اداره و پونکت دیسپیچری. از طرف راست بیناهای 4 آشیانه قامت افراختند که به شهرچه شکوه و شهامت می بخشند. دورتر بینای مکتب قامت می کشد. از بالا آتش پاره های رخشان پاشخوران مثل شهاب به هر طرف می پریدند. کنارتر ساختمانچی های و کفشیرگران بتان می ریختند. ارماتور پولادی وصل می کردند. خیرالله حالا با هر یک بینا نظر می افکند. دلش از فرح لبریز می شد. آخر یگان بینای در اینجا نیست که خیرالله در بنیادش حصه نگذاشته باشد. راغون با دستان عقل و خرد خیرالله و دوستان او بنیاد می گردد. حالا به سوالی که ابتدای صحبت به او داده بودیم جواب یافتیم. در حقیقت شهر هر کس به نظرش از همه شهرهای دیگر زیباتر می نماید. خیرالله با خرسندی عرض کرد که شهر در لب بحر، اهالیش 15,000. در شهر راههای ماشینگرد تماما نمی شود. اینجا خانه های 4 و 9 آشیانه ساخته خواهد شد. 3 مکتب، 2 تایش برای 1170 طلبه و 1 تای دیگرش از این هم کلانتر ساخته می شود. شما راغون را می سازید. من به این باوری دارم. مقصدتان، آیندهتان چیست؟ حالا کار از موی سر بسیار. مقصد باشد 1 بنیاد راغون و ما خوشبختیم که نام ما را در قطار اولین بنیادکاران راغون به زبان می آورد. برای انسان باز چه خوشبختی لازم؟ اولین بنیادکاران راغون. ببینید چه خیل متنتن صدا می دهد. همین دم ماشینی بارکش پر از لاش و لوش روزگار نزد خانه نوساخت آمده ایستاد. از کابین مرد خیس کرده فرامد و ندا نمود: آهسته آهسته، همش را می شکنی. از درآمدگاه خانه آواز زنی بلند شد: این ساختمانچی های فقط کارشان چپنه. بینای در بین زمین ساختند که نزدش آمده نمی شود. چی اینقدر مغل می برداری؟ نارضایانه گفت مرد. باز چی لازم؟ بهترین خانه است. 7 پشتت چون این خانه را ندیده است. در حقیقت به شما این خانه معقول است؟ پرسید خیرالله از آن مرد. نباشد چی؟ همش از روی قاعده، خانه نقص. شاید یگان ناقصی داشته باشد. باز پرسید خیرالله. نه دادر، همش نقص. احسن به بنیادکارانش. به خیالم خیرالله بال و پر برآورد. سخنانی از صمیم قلب گفته این مرد از 100 مکافات هم قیمت‌تر بود. برای خیرالله مکافات عالی. رحمت عمک، گفت خیرالله، لیکن گپی همسرتان درست است. در حقیقت به بینا نزدیک شدن وزنین است. گرد و اطراف همه لای و چقوری و ناهموار. من بعد ما آن را البته به حساب می گیریم. ما به سوی ساختمان مکتب راه گرفتیم، ولی دور نرفته آواز مرد به گوشمان رسید: چه شد؟ آبی دیده برای چی؟ از خرسندی. از خرسندی. رحمت به تو.
این آواز همسرش بود. باز آواز مرد بلند شد. با من چی رحمت میگویی ها؟ بگیس رحمت گوی. اگر راغون نمی بود در همان خانه آغیلمان مرده می رفت. آره، راغون سیمای کوهستان، زندگی و شعور آدمان آن را به کلی تغییر می دهد. به شرافت راغون بوتون شهر و پسیالکه ها، کارخانه و اداره ها، راه های دیگر انشاءات بنیاد می گردند. من غرق چنین اندیشه ها همراه خیرالله به مکتب رسیده آمدیم. به آشیانه دویم برآمدیم. کارگران با شوق و ذوق مشغول کار بودند. سرگی، کنی اینجا بیا، دو سخن درباره کارت بگو. جوانی را جیغ زد خیرالله. جوانی میان قد چهار پهلو بردم قدم مانده به پیش ما آمد. این کس سرگی تیخنویچ گاردیفسکی، بریگادیری تجربه دار و جوانی بسیار هم خوشچقچق. به قول همکاران جان آدم گویان خیرالله او را به من معرفی نمود. بریگادیر تاس کلاهش را از سر گرفته برای واخوری دست دراز کرد. پس دو سخن گفت و خاموش ماند. طبعی بچه ها چطور؟ پرسید خیرالله. طب؟ چی طب؟ بلا برین کار می تفسد. اکنون همه گپ در سر تأمینات حل می کنیم، گفت خیرالله و علاوه نمود. خیر، شما صحبت کنید، من تیز رسیده می آیم. پلانیارکا می شود. پلانیارکا مجلس کوتاه استحصالی. پلانیارکا می شود. نه. پلانیارکا می شود. نه. چی خیل؟ تماما نمی شود. بله، چی لازم؟ ما گپ زنان کردیم، باز برای چی جمع شده آدمان را از کار باز مانیم؟ نصیب باشد آخری هفته جمع می شویم. مرحمت، کار ما را خودتان تماشا کنید. لایق تعریف نیست گویا، لیکن کارمان بد نیم. در روی از تأثیر آفتاب سیاه چرنگ او گرد و چنگ نشسته بود. وی تبسم کرد و سخنی نگفته به اعضایانش که هر کدامی با کار خود مشغول بودند قناعتمندانه نگریست. در پیش نظر ما بینا قد می کشید. من کلید کامیابی های و چنین سرعت کار را پرسان می شدم و بریگادیر خاکسارانه جواب می داد. عادتاً کارگران فروتن می شوند. آنها کارنمایی و فتح قله های مهنتی را وظیفه مقرری می شمارند. غرور ناجا و خودنمایی از آنها دور است. انا محض همین خصلت ها کارگران را آهنین پیکر و سالار نموده است. آنها کسب خود را پنج پنجه بر این می دانند و بهر بنیاد کاخ نور دانش، مهارت و قوه و غیرت خود را دریغ نمی دارند. سرگی به درجه بریگادیری یک باره نرسیده است. وی با راحت کمسمال از شهری یوژنا اورالسکی ولایت چیلیابینسک با دست خشک بر راغون آمد. به من به خاطر می آورد سرگی خیرالله کسب آمد. بارها با نابراری ها دوچار آمدم. خیرالله یاری می داد. تخم امید به دلم می کاشت. حالا خود سرگی استا است. شاگردهای زیادی دارد. یکی از آنها مسافر نام دارد. یک چند ماه پیش از قشلاق دره توتک به کار آمده بود. هیچ چیز را نمی دانست. اگر چنین گفتن روا باشد از الفبای کفشیر کنی سر کرد. حالا باشد متیماتیکای عالی می خواند. با تبسم می گوید سرگی. خیرالله بسا سرکار است. او را در یک جا بیشتر از نیم ساعت دیدن امر محال است. گاهی در مکتب، بعد فاصله در بینای استقامتی می بینی. وی می توانست در کابینتش نشسته راهبری کند یا که به اعضایانش باوری ندارد. نه البته، این اسلوب کاری اوست و این اسلوب در مغز و استخوانش جای گرفته است. حالا او به جوانی خیشچین نزدیک شده. اول 3-4 غیشت به او دراز می کند، سپس شوخی کنان می پرسد آبولای می رسد می؟ فراوان اکا، تبسم می کند جوان و گویا به دست و بازوان وی قوه تازه پیدا می شود. اسایف با خاکساری و فروتنی و خصلت‌های نجیبش
و من همچون انسان کامل معقول شد. بسیاری از این خصلت‌های او مادرزادند، لیکن بعضی از آنها در اینجا در راغون تولید شده تشکل یافتند. برای همین هم راغون را جای حقیقی تولید خاراکتر می‌نامند. به میدان ساختمان کامیلوف آمد. اسایف به استقبالش داد. آنها تخمینا نیم ساعت صحبت کردند. خیرالله خرسند برگشت. یگان خبری خوش؟ نه، گفت او. کاهش نمود. کاهش؟ پس به من بگوی که چرا خرسندی میکنی؟ چون که تنقید حقانی و بی‌غرض. میگوید که عینیت سوست است، گپش حق، لوحه ها کمند. چه خیلی لوحه ها؟ من الکی فکر کرده برآمدم. لوحه یکم باید نشان دهد که اینجا چه ساخته می شود، کی می سازد و کی می سازد. لوحه دوم آینه مسابقه سوسیالیستی. پس از کمی خاموشی او پرسید: خوش، شهرمان به شما معقول شد؟ بله، لیکن بنیادکارانش بیشتر. اتفاق، مهنتی، از همه مهمش فداکار. درست گفتید. خوشحال شد خیرالله. با چنین آدمان نه تنها راغون را می سازیم بلکه کوه را هم تلقان می کنیم. خیرالله، در خصوص گنرال بلشکر چیزی نگفتید، بگویید بعد چه شد؟ کدام گنرال؟ حیران شد او. ها، انا چی خیلی می بینید؟ آنها به شما معقول شدن. راست معقول شدن گفتن، لیکن شما چه خیلی آنها را جمع آوردید؟ این قصه دراز است، جواب داد خیرالله. خیر، میلش، با دو دهان میگویم. پگاهی روز دیگر مرا سردار ساختمان نیکولای گریگورویچ ساوچنکوف نزد خود خوانده وظیفه گذاشت. مکتب برای 320 طلبه در دره توتک. من حیران شده پرسیدم که با کدام قوه؟ وی جواب کوتاهی داد. قوه می شود؟ پرسیدم کی؟ وی شوخی آمیز: بسیار دانی پیر می شوی. گفت و جدی افزود: حالا به حجت ها شناس شو، آموز. پس از یک هفته 180 نفر دانشجویان از اتریاد ریسپوبلیکوی استودنتان می آیند. و من دانشجویان چی لازم؟ تعجب کردم. اینجا لگری تندرستی نیست کو؟ اینجا ساختمان. بله ساختمان، یاری می دهیم، لیکن خودت هم تیاقت بر روشنی بزن. دهه ها بسیار تشویقات کن. با 180 نفر دانشجویان ساختمان مکتب را آغاز نمودیم. در برابر این کارهای تشویقاتی هم می بردم. در این کار استودنتان هم یاری کلان رساندند. دشوار بودند آن روزها، ولی خود را تسکین می دادم و می گفتم مرد باید که هراسان نشود، مشکلی نیست که آسان نشود. از ساختمان مکتب به قول همکارانم بسیار چیزها را آموختم. لشکر چی شد؟ جمع کردیم، لیکن قسم تاب نآوردند. همه چیز را پرتافته به 4 سو گویا از آتش گریخته باشند پراکنده شدند. از پایان آواز جوانی بلند شد: اکی خیرالله، اکی خیرالله. شریف جان چی گپ؟ درختان را شناندیم، چی کار کنیم؟ گلها را چی؟ شناندیم. وی به چهره من ذهن ماند و مگر احساس کرد که شرح این گفتگو را از او امیدواریم. گفت: انسان خوجین زمین خود است. این راست، لیکن این معنای آن را ندارد که ما به زمین و طبیعت بی‌اعتنایی ظاهر کنیم. بنیاد شهر این پیش از همه دخالت به طبیعت است، یعنی آن را کم و بیش تغییر می دهیم و ما باید آن را احتیاطکارانه و عاقلانه تغییر بدهیم. مقاله 7 بار چین کن و 1 بار ببر را از یاد نبراریم. لایحه کشان البته همه این را به انابت گرفتند، اما ما هم خانم در کنار نگفته حصه باید گذاریم. چند وقت پیش قرار دادیم که اطراف بیناها و کوچه و قطعه ها را با قوه خود کبودیزار کنیم. کنجکاوی کردم این جای ایوازکنی کارگران چگونه است؟ خیرالله جواب داد که اگر به صف ارمیه به کار بلند گذشتن را به حساب نگیریم تماما نیست.
پس سبب دلبستگی در چیست؟ بغیر از منفیت مادی، جواب داد خیرالله، باز جاده اخلاقی است. این بسیار پهلوها دارد. یک حس لازم بودن خود، دیگری کلکتیو دوست و اتفاق، سیومی به قدر یکدیگر رسیدن. مهنت ساختمان وزین است. کوفت آن را صمیمیت مناسبت همدیگری نه تنها در کار بلکه بیرون از آن میبرارد. کارگران استادانند، یعنی در کار خود متخصصی درجه عالی اند. درجه بلندی مناسبت‌های انسانی، بلند دستی کسبی امکانیت می‌دهد که آنها پرغیرت باشند. اسایف هنگام صحبت به من گفت اگر درباره اوچسکه ما نوشتنی باشد مرا تعریف نکنید. کار ما دشوار، آن را باشد آدمان نجیب، مهنت دوست و خاکساری می‌کنند که به تعریف می‌ارزند. این فروتنی زیادتی نبود. این احترام نسبت به رفیقان خود، کارنمایی‌های مهنتی آنها بود. او قسمت خود را مقرری می‌شمارد. همیشه قرض انسانی خود را با وجدان پاک ادا می‌کند. تنها همین. او خاموش می‌ماند و من به چهره پرنور او می‌نگرم که در طرح آن احساس مختلف با هم درآمیختند. هم افتخار، هم مسئولیت و هم اعتماد و اعتقاد. از بس که تمام نبض ساختمان در پیش نظر او می‌تپد، کم و کاست پستی و بلندی های آن را نقص می‌داند. اول سال احوالمان بد بود میگوید او. آشخانه نبود، جنجال میشد. حالا احوال نقص شده است، اما نقلیات تماماً به طلبات جواب داده نمیتواند. راننده های کرن، بولدازر و کمپرسر را با دیگر کارگران یک جایه می آرند. تا ماشین های خود را معاینه می کنند و سوزشواری می ریزند. ساعت 10 می شود. برای بریگاده باشد این ساعت های از دست رفته بیکاریستی. یا اینکه ماشین های آدمکش را گیریم، آنها خالی گذشته می روند. آدم ها از راه با دستان بالا ولی آنها را نمی گیرند. عصبهایشان ترنگ شده در غضب می شوند. آیا پس از این محصول کار بلند می شود؟ برای وسعت کارهای ساختمان تکنیک و مصالح بناکاری نمی رسد. همه این حال به سرعت هم به صفت ساختمان خلل می رساند. وی پس از کمی اندیشه سخنش را ادامه داد. ساختمان بناهای استقامتی و معیشی ناجورند. بناها چون زنبروغ بعد باران قد می کشند، اما کینوتئاتر، کتابخانه، ورزشگاه کنی. او خاموش می ماند. در حقیقت هرچی او گفت حق است. چون این ساختمان بزرگ از آدم نه تنها مهنتی قهرمانانه بلکه عقل و ادراک کامل، پرواز فکر طلب می کند. میدان مهنت هست ولی میدان مدنی نیست. وقتی آن رسیده است که این دو میدان پهلوی هم فراهم آورده شود، آفتاب نورهای خود را از کوه و دمن به دشت و وادی‌های سبز جمع کرده به افق نزدیک می شد. در دامن افق وی خیرمن آتش را می ماند. در اینجا باشد صدای به هم رسیدن آهن، گفتگوی آرامانه کارگران به گوش می رسید. در میدان ساختمان سیمفونی حقیقی مهنت طنین انداز بود. نگاه من خیرالله را می جست. با او سوال آخرین داشتم. می خواستم پرسم که حسن زندگی در چیست؟ خیرالله را می بینم که سوی بناهای خوشتر و زیبا می نگریست. در لبانش تبسمی ملیح سیر می کرد. جواب سوال را در چهره خیرالله خواندم. آن را در طرح انا این بناها جویی. یک کف آب. حجره کاری خیرالله اسایف در آشانه دویمی یکی از بناهای میدان یکم واقع است. عجیبم آمد که خیرالله اسایف تمام هفته روز قبول دارد، ولی در قبولگاه آدم بسیار است. یک یک به آنها چشم می دوزم، لیکن هیچ کدامی را نمی شناسم. کاتب جوانی نوچه 22-23 ساله چقان یک گپ دارد. بند است.
ها بند است. ناگهان به اضطراب آمدم. انا ناآمدی کار، انا بی‌طالعی. به خاطر آزرده و محزون افسوس خوردم و شبهه‌ای به دلم راه یافت. قبول می‌کرده باشد یا نه؟ این فکر هیچ از من دور نمی‌شد. آخر او آدمی اندک نیست. سردار ساختمان بزرگ، عضو مجلس ملی، مجلس عالی جمهوری تاجیکستان. ولی آوازه عادی پسی در گویا مرا تسکین میداد. همش خوب است و دیدارش میرسید. البته انتظاری آسان نیست. ساعت دیوار پیسخند میزند که روزگار خیش به باد میدهید. یکی گویا مرغ دلش را پر میکنده باشد. خیلی ناآرام و عصبانی بود. بسیار بی‌طاقتی میکرد. در جایش آرام ایستادن نمیتوانست. نمایشکارانه به این طرف و آن طرف قدم میزد. جوانمردی خوشقد و قامت، سیمای زیبا داشت، ولی در ستاره‌اش چیزی بود که آدم به او باور نمیکرد. خنده‌اش هم خنک بود. از سردی آن وجودی کس ناراحت میشد. حالتی قبولگاه در غایت حزن‌انگیز قرار داشت. لحظه‌ای بر این حال بودند که کاتب آهی کشید. میروی؟ وی با غرور پاسخ داد. میروم. باز آهی کشید و افسود. تا کجا؟ چی بسیار کارخانه. گردش او غش مردی پکنه سیاه جورده را آورد، مگر که گفت بی صبوری عمر ناصبور را میخورد. با تحیر حرفش را برید. چی گفتی؟ به جای جواب به سرش دوغ زد. شین یک جا. دیگی نفرت جوانمرد هم جوشیده بازرده. کارت چی؟ گفت خودت را دان. سرم چرخ زد. صدای زنگ دعوت کاتب را به درون بود. از حجره آواز او را شنیدم که می گفت رئیس، مهمان از دوشنبه. اجگبنه آمده است نوری دیده تاج سر. مهمان عطای پروردگار است. رئیس، مهمان نویسنده است. پس چرا انتظارش کردی؟ چون به من اجازت شد، جوانمردی بی‌طاقت سویم نگاه تیز افکند. یعنی نوبت من است. کاتب معنی دارانه به او چشمکی زد. وی تبسمی بی‌زیبی کرده با علت گفت خودت برو امضا کن. این امر گستاخانه بود که به کاتب نفارید و او بدقهرانه یک تاب خورد و به وی با کراهت نگریست. گوش کن. ترسیدم که جنجال برمیخیزد. امضا نمیگریزد. چشمان جوانمرد میلک گویا بازی میکردند. شتاب نکن. خروس در همه جا یک خلجیخ میزند. درآید برادر. با خنده زیبا و بی صدای خود مرا پذیرا شد و خوش آمدید گویان با چهره کشاد صمیمانه سلامی دستکی کرده به نشستن هدایت نمود. گفتم در دل. خیرالله همان جوانی خاکساری چست و چالاک، بله همان چهره آفتاب خورده، نگاهی گرم و مهربار، تمکین و فروتنی. تنها قامت پر کرده، در مویش تار تار سفیدی تنیده است. خیرالله خاموش ماند. شاید فکرش را به ترتیب می درآورد. آخر همه چیز را گفتن نمی شود که. خاموشی طول کشید. نمیدانم چی طور سری حرف را باز کنم، کدام سوالم را پرسان کنم. به ناگاه تحفه آوردم به خاطرم آمد. با انگشتی اشارتی دست راست چکه سرم را خله زده گفتم فراموش کردم، میبخشید. با او کتابی آشیان عقابان را تحفه کردم که آچرکی حسن زندگی نیز در آن جا شده بود. احساس کردم که صفت چاپ کتاب با او خوش آمد. درست کو؟ با لبخندی خوش ندا کرد او و جدی افزود خواهند میتوانند. بله یاد گرفتند. حتی در آزمون‌های بین المللی اشتراک میکنند و غالب هم میبرایند. نقص، بسیار نقص، گفت او و از چشمانم چشم نکنده پرسید این کتاب چند سامانی میستد؟ تعجب کردم. نفهمیدم که او از من چی میخواهد. حیرت زده در دل گفتم چه شک و شبهه‌ای میتوان در میان باشد؟ نرخ کتاب به شما چی لازم؟ وی به این سؤال من اول تبسم کرد، سپس با قیافه جدی تر گفت
پولش را میدهم. این سخنها به حد جدی گفته شدند که راستی یک کمی زیر بار خجالت ماند. این کتاب را با امر دل تحفه آوردم. تحفه؟ این چه خیل می شود؟ آخر قیمت است. بله، ارزان نیست، ولی قانون فلسفه تأکید می کند تا از بهر یک چیز نگذری، چیزی از آن بهتر را به کف نمی آری. خیرالله تصدیق کنان سرش را آهسته جنباند و گویان دور و دراز به مقاوه زیبای کتاب نگریست. از کتاب چشم نمی کند. خیالش گویا به چیزی بند بود. نگرانی در سیمایش نقش بست. از چی؟ نفهمیدم. یا چیزی گفتن می خواهد. شاید دلم را چیزی فشار می دهد. نخواهد از ادیبان رنجیده باشد و حالا می خواهد دلش را خالی کند. کی می داند؟ خوب می فهمیم او را. بعضا حالتهای پیش می آید که کس از گفتن و افشای آنها شرم می دارد. به هر حال تا آمدنی تبر کنده می آساید. سکوت حکمت است، اما کمتر کسی آن را به کار می برد و من نتوانستم سکوتی حکمتزا را خللدار سازم. لحظه پس مگر چیزی چون برق به یادش زد که آثار اندوه در چهرش هویدا گردید و با آهنگ پریشان لب به سخن گشاد. شنیدم که جمال الدین تاشمتوف گذشتند. از این گفته دلم ته کشید و در ضمیرم پریشانی رو زد. از عالم سفلی بریده و به عالم علوی پیوسته است. خدا رحمت و مغفرت کند. می کوشید نگاهش به نگاه من نپیچد و چند وقت اینجا بود و لب فرو بست. نگاهی درازی به تیریزه به بیرون انداخت. کتابی نوشت، گردن کج کرد. پریشانی ضمیرم به هیجان پیچید و رو به افزایش آورد. دلم را حزنی گران پخش کرد. البته خیلی وزنین بود، ولی یک بلا کرده یاردم کردیم. کتابش چاپ شد. شما خوانش بدیعی را از روی اثر نویسنده شناخته تاجیک شیرعلی موسی داستان راغون در قرائت قربان صابر شنیدید. کارگردان الهام کنجیف. پایان گفتار 12.